الان میفهمم که چرا یه سری از ترکا که اطلاعات کمی دارن ایرانی ببینن میگن که شما اینجا قاچاقی هستید، چطوری اومدید، غیر قانونی کار میکنید و از این حرفا. عمده دلیلش هم به خاطر اینه که قبلا ترکیه اینجوری بود که هیچ اقامت توریستی به کسی نمیداد و معمولا افرادی می اومدن که حالا به خاطر کار می اومدن، تو خونه های گروهی بودن یا اینکه برای کار می اومدن با جای خواب و اقامت یا اجازه اقامت درست حسابی شاید خیلی ها قبلا نداشتن. مثلا من حرف 15 سال پیشو میزنم. بعد از اینکه ترکیه فهمید که خیلی‌ها به صورت غیرقانونی میان و میمونن و بیمه ندارن، یه سری ضررهایی دارن برای کشور ترکیه، اومد و شروع کرد به قانون اقامت توریستی دادن. شرایط زیاد سختی هم نداشت. شرایطش این بود که هر کسی یه دونه اجاره خونه داشته باشه، بیمه داشته باشه، یه قبض آب و برق چیزی به نامش باشه، یه سری مدارکش رو بررسی میکنن. فکر میکنم اون موقع هم حتی سوء سابقه هم نیاز نبود، تمکن مالی اصلا نیاز نبود. به همین راحتی با یه اجاره خونه و قبض آب و برق و یه بیمه خصوصی که روی اون میگرفتید سریعا به شما اقامت موقت میداد. از 1 سال تا 2-3 سال هم متغیر بود. اما بعد چند سال اومد همینم عوض کرد. دقیقا قبل از کرونا بود. گفت که من دیگه میخوام اقامت‌های توریستی رو بردارم. این قانون رو گذاشت و دقیقا بعدش که دیگه کرونا اومد این قانون رو به صورت موقت لغوش کرد و گفت که اونایی که رد کردم و اجازه اقامت میدم. و این شد که خیلی ها دوباره برگشتن خونه زندگی اینجا تشکیل دادن، ولی همچنان اون قانون محدود کننده اقامت توریستی بود. بعد از 4 سال تقریبا که کرونا دیگه رفع شد دوباره شروع کردن به اقامت‌های توریستی رو رد کردن، اما به صورت کامل اینو بر نداشتن، خیلی محدودش کردن. تمکن مالی زیادی میخواستن، هر 6 ماه یه بار چیزهای جدیدی رو اضافه میکردن و از اون شخص میخواستن واقعا اثبات کنید که شما توریست واقعی هستید، حساب بانکی و گردش حساب مالی توی ترکیه نشون بدید. خلاصه خیلی سخت و محدودش کردن و اگر هم اقامت توریستی میدادن یا الان هم میدن که همینجور به مرور کم و کمتر میشه، اقامت‌های 6 ماهه میدن، حتی 1 ساله هم نمیدن و برای تمدیدش دوباره معمولا رد میکنن دیگه. ترکیه با این کار میخواست که ثبت شرکت و سرمایه گذاری توی کار و ملک رو بیشتر کنه از طرف خارجی. این شرط رو گذاشت که اگر شما خونه بخرید و یا اینکه یه ثبت شرکتی بکنید میتونید اقامت بگیرید. اگر خونه‌تون زیر 200,000 دلار بود میشد که باهاش اقامت هر ساله رو خونه رو تمدید کنید و بعد از 5 سال به شما شهروندی میداد. ولی اگه 200,000 دلار به بالا می بود شما میتونستید 6 ماهه پاسپورت ترکیه رو بگیرید. ولی بعدش دوباره اومد این قانون رو سخت‌ترش کرد و گفت که باید حداقل 75,000 دلار اون ملکتون باشه که بتونید اقامت رو روش تمدید کنید و برای شهروندی هم اومد اونو به 400,000 دلار افزایش داد. الان که سال 2024 هست این قانون اومده و دوباره این قانون رو عوض کردن که خونه‌ای که میتونید روش هر ساله اقامت تمدید بکنید به 200,000 دلار افزایش پیدا کرده و خونه‌ای که میتونید باش شهروندی بگیرید به 450,000 دلار افزایش پیدا کرده. البته برای اونایی که نمیخوان خونه سرمایه گذاری کنن یه خبر خوب هم جدیداً رسیده که ثبت شرکت و چالش مایزین یا همون اجازه کار رو خیلی آسون کردن. حالا من میخوام بهتون بگم که آیا مثلا همچین قیمتی میصرفه که تو ترکیه آدم سرمایه گذاری کنه یا نه؟ این دیگه بستگی به شرایط هر فردی داره. عموما اینجور به نظر میاد که اصلا نمیصرفه، ولی حالا بعضی ها یه سری شرایطی دارن که براشون میصرفه این کارو بکنن. از
طریق کارفرما هم چالش مایزین گرفتن یه مقدار اول سخت بود برای ایرانی‌ها، ولی الان چون آسونش کردن ترک‌ها این کار رو انجام میدن. ولی اگه بخوایم بریم الان توی بحث هزینه ها و اینکه اصلا میشه با چالش مایزین گرفتن از طریق یک کارفرما، فکر میکنم 12,000 لیر بود، میصرفه براش که برای شما این کار رو انجام بده یا نه. حقوق اداره کاری ترکیه حدود 17,000 لیره، یعنی بهش میگن به اصطلاح اسکر معاش. خیلی جاها این 17,000 تا رو به 20,000 تا افزایش دادن. قبلا مثلا دولت این کار میکرد که سالی 2 بار حقوقا رو افزایش میداد طبق تورم ترکیه که خیلی زیاد و شدیده، ولی الان دیگه سال 1 بار قراره، یعنی از امسال سال 2024 1 بار فقط افزایش حقوق پیدا میکنه. ولی خب کارفرماها به دلیل اینکه میدونن ترک‌ها نمیان اونجوری کار کنن و حالا مثلا شرایط سخت، تورم زیاده، معمولا کف قیمت رو از 20,000 لیر برای کارگر و این چیزا شروع میکنن به دادن. من برم قهوه رو بخورم. اگه بخوام راجع به هزینه ها توی ترکیه بگم، مثلا اجاره خونه معمولا از 15 16 یا 17,000 لیر شروع میشه بدون وسایل، تقریبا یه خوابه میتونم بهتون بگم. هزینه خورد و خوراک معمولا برای 2 نفر اینجا از 12,000 لیر کف قیمتی، حالا بخوام بگم که مثلا رستوران نرن، تفریح نرن، فقط هزینه های مثل آب و برق و گاز و قبضا. البته گاز نه، گاز جدا. حالا اگر کپسول گاز باشه که اونم اوکی، کپسول گاز که الان افزایش قیمت زیادی داشته، ولی اگر که گاز کشی باشه خب اون یه قبض هنگفت جدا میاد. پوشاکم در ما حالا اینجوری بگیم که یه دونه تیشرت مثلا در نظر بگیرید روی این مبلغی که میخوام بگم. هزینه رفت و آمد، حالا بنزین اگه استفاده میکنید، ماشین دارید یا موتور دارید یا از حمل و نقل عمومی استفاده میکنید، خب هزینه ها خیلی متفاوته. اگر از حمل و نقل عمومی استفاده میکنید حدود 12,000 لیر برای 2 نفر تا 15,000 لیر هست اگر که این چیزها رو لحاظ کنید. اینجا هزینه های انرژی خیلی زیاده. اگر ماشین یا موتور دارید و بخواید بنزین استفاده بکنید، بنزین الان لیتری فکر میکنم 45 لیر شده که معادل تقریبا 85,000 تومان هست هر لیتری، و گازوئیل هم همینجوری گرونه. حمل و نقل عمومی هم تاکسی ها که ارزون نیست، ورودی که سوار میشی حدوداً 30 لیر یا 25 تا 30 لیر همون اول که سوار میشید براتون میندازه، چون تاکسی متر هستن و حالا هر مسافتی که برید، حالا کوتاه‌ترین مسافت هم که بخواید در نظر بگیرید حدود 200-220 لیر هزینه تاکسی میشه. ولی حمل و نقل عمومی مثل تراموا و اتوبوس نفری 20 لیره. الان اینجا نور خوبه، من سافت باکسم خراب شده، به خاطر همین دیگه جامو عوض نمی کنم، به خاطر نور که کیفیت ویدیو بهتر بشه. فکر کنم من هنوز سلام نکردم. سلام سابسکرایبر یا فالوورای عزیزم. خیلی راجع به مهاجرت و اینجور چیزا من دیدم که توی ویدیوها تقاضا زیاده، بنابراین گفتم که یه دونه ولاگ اینجوری راجع به هزینه ها مهاجرت به ترکیه بذارم. اگر که دوست داشتید کامنت بذارین که من حالا طبق نیاز شما بیام و مثلا مسائل مهاجرتی، هزینه ها، 0 تا 100 تجربیات خودم از این 6-7 سالی که مهاجرت کردم به همراه همسرم بیام بهتون بگم. اگر که تا اینجای ویدیو براتون مفید بود حتما این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید که این ویدیو بیشتر دیده بشه، بقیه بتونن استفاده کنن. هم این که به من یه انگیزه‌ای میده که بهتر براتون ویدیو درست کنم و اطلاعات مفید و خوبی در اختیارتون بذارم. هزینه درمان و بیمه، اگر که شما حالا بیمه خصوصی دارید یا بیمه دولتی دارید که همون 3G کام میشه، یا اینکه آزاد روی پاسپورت اقدام میکنید برای درمان، یا اینکه
روی اجازه اقامت حالا موقت یا دائمتون برای درمان اقدام میکنید، خب هزینه ها خیلی فرق میکنه. اگر شما سگکا دارید یا حالا چالش مایزین دارید یا ثبت شرکت کردید و اون بیمه هر ماهه رو برای خودتون پرداخت میکنید که هزینه های 0 تا 100 درمانتون تقریبا میشه گفت نزدیک به 0 میشه. یعنی شما اگر که بیمارستان های دولتی میرید ویزیت نمیدید و اینکه هم داروهاتون به شدت کاهش پیدا میکنه، حدود 20% رو فکر میکنم نرمال متوسط، چون برای هر داروی متفاوته خودتون پرداخت میکنید. ولی اگر که مثلا روی کیملیک فقط باشه، اون بیمه خصوصی خیلی برای درمان به کارتون نمیاد. مثلا 1-2 بار میتونید بیمارستان خصوصی با اون بیمه تخفیف بگیرید، 1-2 بار در سال، چون بیمه 1 ساله است معمولا، یا اگر 2 ساله اجازه اقامت گرفتیم 2 ساله میشه. ولی روی دارو اصلا دارو هم توی ترکیه به شدت گرونه. مثلا یه بسته قرص آنتی بیوتیک بخواین شما استفاده کنین 400 لیر پولشه که به تومن اگر بخوام تبدیل کنم حدود 800,000 تومان پول یه بسته قرص آنتی بیوتیکه. البته تبدیل کردن اینجا خیلی درست نیست، ولی خب من دیدو بر این میذارم که حالا شخصی که میاد اولش تومن داره، حالا تومنشو میخواد خرج کنه. هر کی مثلا مهاجرت میکنه که اولش نمیتونه درآمد دلاری یا لیری داشته باشه. البته که کسایی که حالا مهاجرت میکنن درآمدهای دورکاری یا اینترنتی و آنلاین دلاری دارن، حالا من بحث اونها رو نمیکنم. خب روی اجازه اقامت هم ویزیت میدید. ویزیت هم که از 800 تا 1000 لیر هست. بیمارستان های دولتی اگه بخواید برید، دارو هم که دیگه باید آزاد بخرید. هزینه درمان رو باید یه چیزی جدا از اون 12,000 لیر یا 15,000 لیری که بهتون گفتم قرار بدین. خب دوستان، با این تفاصیل فکر کنم تا اینجای کار رو فهمیدین که چرا ایرانی ها دارن از ترکیه برمیگردن، مهاجرت معکوس به ایران دارن و نارضایتی زیادی از ترکیه دارن. یکی از دلایلش همین تورم و اقتصاد ضعیفش هست، مخصوصا بعد از کرونا. دلیل دومش هم سختگیری‌هایی که خود دولت ترکیه برای اقامت دادن داره و کسایی هم که با اجازه کار از طریق کارفرما هستن، به خاطر اینکه نسبت به هزینه‌ها اون مبلغ دریافتیشون خیلی کمه، بنابراین براشون نمیصرفه که بمونن و اینجا کار. مرسی که تا آخر این ویدیو رو نگاه کردی. اگر به دردت خورد حتما برام کامنت بذار تا بتونم ویدیوهای دیگه هم بهت ارائه بدم.